أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مشق رسول را پیش رو سین پیش سو رسو لام پیش لو رسول سدوس سین پیش سو دال پیش دو سودو سین پیش سو سدوسو فقید فا پیش فو قاف زیر قی فوقی دال زبرد فقید قتیل قاف پیش قو تا زیر تی قوتی لام زبر ل قتیل نوکیس نون پیش نو کاف زیر کی نو کی سین زبر س نوکیس كروم كاف زبرك را پیش رو کرو میم زبرم کروم علم عین پیش عو لام زیر لی علی میم زبرم علم هدی ها پیش هو دال زیر دی هودی یا زبر یا هودی صحف صاد پیش سو حا پیش حو صحو فا پیش فو صحف وسیع واو پیش وو سین زیر سی ووسی عین زبرع وسیع قدیر قاف پیش قو دال زیر دی قودی را زبر قدیر نصیر نون پیش نو صاد زیر صی نصی را زبر نصیر. Subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching. Assalamu alaikum wa rahmatullah.